من آن دره وسكز هستم امروز یک کشیش 52 سال ہو هستم از 18 سال پیش خودم را وقف یک مأموریت قلبی کرده رساندن پیام ایسی به جهایی که ایمان مورد آزار و اذیت قرار میں گیرد و جایی که تنها ذکر نام او میتواند به قیمت جان تمام شد اما چیزی که اکنون میں خواهم با شما درمیان بگذارم فراتر از داستان های بشارت یا شجاعت انسانی است. این مربوط به چیزی بسیار بزرگتر است. قدرت ماوراء طبیعی و زنده خدا که وقتی هم چیز از دست رفته به نظر میں رسد آشکار میں شد. 5 سال پیش در یک شب گرم در تهران اتفاقی افتاد که زندگی من را برای ہمیشہ تغییر داد. در پایتخت ایران چیزی را تجربه کردم که هرگز فراموش نخواهم کرد. با چند برادر در مسیح در یک زیر زمین تنگ پنهان شده بودم و در یک خدمت مخفی شرکت میں کردم. در این مکان صرف دعا کردن کافی بود تا حکم اعدام خود را امضا کنی. ناگهان صدای باز شدن در را شنیدیم. 5 مرد مسلح مأموران مخفی به اتاق هجوم آوردند و فریاد زدند که هم مازانو بزنیم. یکی از آنها اسلحه اش را روی پیشانی گذاشت و با سردی که خون را در رگ هایم منجمد کرد گفت سی ثانیه فرصت دارید تا ایمانتان به ایسی را انکار کنید. اگر انکار را نکنید هم اینجا خواهند مرد. در آن لحظه وقتی برای فکر کردن نبود. قلبم مثل طبل در سینه میں کوبید. فقط توانستم سکوت کنم. ترس واقعی بود اما در عین حال آرامشی عجیب. اطاق را پر کرد گوئی خود آسمان بر ما فرود آمد بود. سپس اتفاقی غیر ممکن رخ داد. صدایی در زیر زمین پیچید که صدای ما نبود. قوی و آرام، آمرانه و صلح آمیز بود. مانند صدای رادی بود که قلب را می لرزاند. در آن لحظه هیچ کس نمیتوانست حرکت کند حتی سربازان. زمان متوقف شده بود. دیدم که مردان شروع به لرزیدن کردند. یکی اسلحه اش را انداخت و دیگری شروع به گریه کرد. سپس در سکوتی سنگین به سادگی برگشتند و رفتند. بدون هیچ توضیحی، بدون هیچ کلمه آی. به سادگی ناپدید شدند. ما زان و زد ماندیم. گریه و دعا میں کردیم. زیرا میں دانستیم که همین الان شاهد بودیم که دست قدرتمند خدا در برابر چشمانمان عمل میکند. همسرم روزها گریه کرد وقتی تصمیمم را به او گفتم. او به من گفت رایول در ایران مسیحیان را میکشند، کشیشان را اعدام میکنند. اگر بروی خواهی مرد. و میں دانید چه حق با او بود. من هم میں ترسیدم. به فرزندانم، خانواده و هر چیزی که ممکن بود از دست بدهم فکر کردم. اما وقتی خدا صدا میں زند نمیتوان گوش ها را بست. همان طور که ارمیا نبی میں گوید آتشی در درونم میں سوخت که هیچ چیز نمیتوانست آن را خاموش کند. در جانوی 2019 فقط با ویزای توریستی قلبی تپنده و یک مأموریت روشن در تهران فرود آمدم. شهر تدادی آشکار بود. تجمل و سنت در کنار هم. ماشین های وارداتی از کنار مساجد قدیمی عبور میں کردند و در هوا تنشی وجود داشت که نه تنها سیاسی بلکه روحانی بود. راه رفتن در آنجا مانند عبور از یک میدان نبرد نام رئی بود.
جائی کا ہر نگاہی میں توانست یک تحدید و ہر کلم ہو آئی یک تلہ باشتہ اولن تماس منبع حسین یک مسیحی محلی بود کہ ہر روز جان خود رابہ خطر میں انداخت تا دیگران رابہ طور مخفیانہ شاگرد کند شجاعت او تأثیر عمیقی بر من گزاشت با و شروع بھی تشکیل گروہ ہائے کوچک کردیم ہرگز در یک مکان ہمیشہ در سکوت ہمیشہ مراقب سائے کلیسائے مخفی در ہوشیاری مداوم زندگی میں کند اما باشور و ایمانی کہ بہ ندرت در غرب دیدہ میں شود و دقیقاً بہ خاطر ہمین مسیر بود کہ بہ آن زیر زمین رسیدم آنجا با چشمان خودم دیدم کہ خدا ہنوز معجزہ میں کند او ہنوز صحبت میں کند ہنوز محافظت میں کند و ہنوز خادمان خود را بھی جاہائی میں فرستد کہ بسیاری از آنجا فرار میں کنند اما جائی کہ ہزاران نفر برائے امید فریاد میں زنند اگر ان داستان قلب شمارت رام لمس کرد است لطفاً فقط برائے کسانی دعا کنید کہ ایمان خود را در خفا زندگی میں کنند در کشور ہائی کہ پیروی آز مسیح میں تواند بہ قیمت ہم چیز تمام شود وہ بہ یاد داشتہ باشید ہمان خدائی کہ من را در آن روز در تہران نجات داد ہمان خدائی است کہ اکنون باشماست ہر کجا کہ باشید آن بعد از زہر ابری رابہ یاد میں آورم کہ برائے اولین بار حسین را ملاقات کردم انگار ہمین دیروز بود او قراری در یک کافہ کوچک کہ در کوچہ ہائے نزدیک بازار بزرگ پنہان شدہ بود ترتیب دادہ بود وقتی دید من نزدیک میں شوم در حالی کہ انجیلم با دقت در یک کیسہ خرید پنہان شدہ بود چشمانش پر از اشک شد با لہجہ اسپانیائی نامفہومی کہ از تماشائے سریال ہائے تلویزیونی یاد گرفتہ بود زمزم ہو کرد کشش رائیول ماسہ سال دعا کردہ ایم کہ خدا کسی مثل شما را برائے ما بفرستد و در حالی کہ صحبت میں کرد دستانش میں لرزید تکہ ای نان را شخصت و از زندگی مسیحیان مخفی در ایران برائم گفت آنها در گروہ ہائی کہ بیش از 5 نفر نبودند جمع میں شدند دائماً از مکانی بہ مکان دیگر نقل مکان میں کردند با رمز صحبت میں کردند و مراقب ہر قدم و ہر نگاہی بدند با چشمان ثابت شبہ من حسین چیزی گفت کہ ہرگز فراموش نخواہم کرد مسیحی بودن در انجا فقط یک تصمیم نیست بلکہ بھی معنی انتخاب مرگ با مسیح در صورت لزوم است سکوتی کہ پس از آن حاکم شد در ہوا سنگین بود ان یک اغراق یا یک سخنرانی دراماتیک نبود ان حقیقت او بود سپس اضافہ کرد کشش ان کشور با قرنها آزار و اذیت حق شدہ است ہوشیاری ہرگز نمی خوابد اگر خدائی کہ شما معزہ میں کند واقعاً قدر تمند است باید خود را در انجا نشان دہد در آن لحظہ هیچ ایدہ ای نداشتم کہ ان کلمات چقدر پیشگویان خواہند بود در ہفتہ ہائے اول با احتیاط شدید حرکت میں کردم حسین بود کہ بہو من کمک کرد تابا برادران و خواہران دیگری کہ بخشی از این شب کہ مخفی مسیحیان بودند ارتباط برقرار کنم درمیان آنها فرید زنی 45 سالہ بود کہ آثار درد و ہمچنین ایمان و شجاعت را با خود داشت شوہرش یک روز صبح توسط مقامات دولتی دستگیر شد و دیگر ہرگز بازنگشت از آن زمان فریدہ بہ تنہائی در خانہ ای سادہ در محلہ ای در جنوب تہران زندگی میں کرد آنجا
زیر زمین کوچک را بہی مکانی برائے دعا تبدیل کردہ بود پناہ گاہی کہ در تاریکی پنہان شدہ بود با چشمانی پر از اشک و لبخندی آرام بہ من گفت کشش رائول ان دیوارها اشک ہائے زیادی ریخت ای اقتہ اند اما شاہد معجزات نیز بودہ اند اینجا در 2 سال گزشتہ مردم زندگی خود رابہ ایسی سپردند زیر زمین مرتوب بود و دیوارهای سیمانی با پتوهای کہنہ پوشاندہ شدہ بودند تا صدا را خفہ کنند بالش ہائے موقتی روی زمین پراکندہ بودند و زیر یک تختہ کفشل سہ انجیل فارسی راکہ از ارمنستان قاچاق شدہ بود پنہان کردہ بودیم یک لامپ برقی از سقف آویزان بود و سایہ ہائی بر دیوارہ میں انداخت گوئی حتی نور ہم باید زمزمہ میں کرد جلسات در حلقہ ہائے کوچک شروع میں شد سہ یا 4 نفر ہمزمان ہمیشہ در زمان ہائے مختلف و از راہ ہائے مختلف میں آمدند ہر ہفتہ یک رمز جدید وجود داشت اگر کسی میں پرسید شکر دارید بہ این معنی بود کہ ورود امن است اما اگر پاسخ چائے خیلی داغ است بود ان یک ہشدار خطر بود باوجود تمام ان مراقبت ہا روح القدس با قدرت عمل میں کرد اولن تغییری کہ تجربہ کردم لالہ دان شجوی بیست و 2 سالہ ای بود کہ فقط از روی کنجکاوی بہ گروہ پیوستہ بود او ساکت ماندہ بود و ہم چیز را با دقت مشاہدہ میں کرد یک شب بعد از جلسہ با چشمانی پف کردہ از گریہ بہ سراغم آمد کشش رائول با صدای گرفت گفت 5 سال است کہ احساس پوچی میں کنم خانوادہ مرا مجبور بہ پیروی از ایمانی میں کنند کہ با قلبم ہم خوانی ندارد ان ایسی کہ شما از او صحبت میں کنید آیا میں تواند آرامشی راکہ من بہ شدت بہ دنبال آن ہستم بہ من بدہد ما با ہم در آن زیر زمین آرام نشستیم و حدود 2 ساعت دعا کردیم وقتی چشمانمان را باز کردیم چہرہ عش دیگر آن چہرہ نبود درخششی جدید لبخندی سبک تقریباً کودکانہ وجود داشت گوئی پس از یک مبارزہ درونی طولانی سرانجام آرامش یافت بود در آن لحظہ بدون هیچ شکی فهمیدم که پادشاهی خدا حتی در خفا حتی زیر آزار و اذیت در حال گسترش است زیرا مهم نیست چقدر سعی در ساکت کردن انجیل داشته باشند آن ہمیشہ راہی برائے رسیدن بہ قلب ہائے گرسنہ پیدا میں کند کشش با چشمانی درخشان گفت برائے اولن بار در سال ہائے بسیار احساس میں کنم قلبم مانائی دارد احساس میں کنم ایسی مرا بہ نام میں شناسد ان کلمات مانند پجواک روحی کا سرانجام خانہ اشرا یافت بود با من ماندند و او تنہا نبود تنہا در عرض 2 ہفتہ حشت ایماندار جدید بہ گروہ پیوستند پس از 15 ماہ مادہ ہا نفر شدیم دیدن کاری کہ خدا انجام میں داد ہیجان انگیز بود اما ہم ما میں دانستیم کہ روی تناب راہ میں رویم یک قدم اشتباہ و ہم چیز میں توانست فرو بریزد میں خواہم یک چیز را برائے شما روشن کنم در ایران کسی کہ از ایسی پیروی میں کند نہ تنہا یک مؤمن محسوب نمی شود بلکہ بھی عنوان دشمن دولت تلقی میں شود داشتن امیدی خارج از سسٹم ایمان بہ چیزی بزرگتر از دولت شورش محسوب میں شود برائے رجیم ایران کسی کہ در برابر مسیح زانوں میں زند
کسی استکہ نمی خواہد در برابر استبداد خمشود و ان غیر قابل تحمل است. با رشد گروہ خطر نیز افزائش یافت. در روز سہ شنبہ 24 سپتامبر 2019 اولین نشانوں ہائے تہدید آشکار ظاہر شد. آن شب فریدہ با مضطرب ترین چہرہ ایکہ تابہ حال دیدہ بودم بہ زیر زمین آمد. صدایش بہ سختی بیش از یک زمزم بود. کشش رایول دیروز ہمسائہ از من پرسد چرا ان ہم آدم بہ آئنجا میں آئند. بہ او گفتم کہ کلاس خیاطی برگزار میں کنم. اما فکر نمی کنم باور کردہ باشد. دیدم کہ از افرادی کہ وارد میں شوند عکس میں گرد. ترس ما را فرا گرفت. اما توقف گزنہ آئی نبود. نہ بعد از اینک دیدہ بودیم چگونہ زندگی ہا تغییر کردہ. قلب ہا شفا یافتہ و چشمان روحانی باز شدہ اند. تصمیم گرفتیم اقدامات امنیتی خود راحتی بیشتر تقویت کنیم. مادر گروہ ہائے کوچکتر جمع میں شدیم. ہر 2 ہفتہ یک بار آدرس را تغییر میں دادیم و ہمیشہ از در متفاوتی وارد خانہ فرید میں شدیم. حتی یک سسٹم دیدہ بانی ایجاد کردیم. برادران بہ نوبت در گوشہ ہائے خیابان ہا میں ایستادند و ہر حرکت مشکوکی را زیر نظر داشتند. اما فشار روانی طاقت فرسا بود. ہر صدائی در خیابان مانند یک تہدید احساس میں شد. ہر ماشینی کا جلوی خانہ متوقف میں شد. قلب ما را منجمد میں کرد. سپس در روز پنجشنبہ 10 اکتوبر اتفاق افتاد. حسین نفس زنان بہ زیر زمین دوید و فریاد زد. کشش دیشب رضا و خانوادہ عشرہ گرفتند. کسی گزارش دادہ بود کہ در خانہ شان جلسہ دارند. آنہا در زندان اوین ہستند. سکوت. ہیچ کس نمی خواست نام ان زندان را بشنود. اوین یعنی شکنجہ بازجوئی ہائے بی پایان و افرادی کہ وارد میں شوند و ہرگز خارج نمی شوند. رضا یکی آزما بود. مردی استوار و پر از ایمان. او جلساتی را در شمال شہر رہبری میں کرد. اگر او دستگیر شدہ بود بہ ان دلیل بود کہ شب کہ خبرچنان ہر روز بیشتر مارا محاصرہ میں کرد. آن شب بہ آپارتمان کوچکم برگشتم و زانو زدم. کتاب مقدس را باز کردم و بہ دنبال پاسخی گشتم. چشمانم بہ مزمور نود و یک افتاد. آنکو در ستر علین ساکن است. در سایہ قدیر بیتوتہ خواہد کرد. بہ خداوند میں گویم او پناہگاہ و قلعہ من است. خدای من کہ بر او توکل دارم. بہ آرامی صفحات را بستم. نفس عمیقی کشیدم و با صدای آہستہ گفتم. خداوندہ من انجا ہستم تا روزی کہ مرا از انجا بیرون ببری. من در دستان تو ہستم. ارادہ تو انجام شود. سہ روز بعد در روز یکشنبہ 13 اکتوبر لحظہ آئیکہ ہفتہ ہا مخفیانہ برائے آن دعا کردہ بودیم. فرا رسید اولن تعمید گروہ. ما یک چشمہ آب گرم در کوہ ہائل برز. حدود یک ساعت از تہران کشف کردہ بودیم. پناہگاہی پنہان در میان صخرہ ہا و درختان. آئدہ آل برائے جشن گرفتن بدون جلب توجہ. مانند تکہ آئے آز بحشت در میان سایہ ہائے آزار و اذیت بود. 5 برادر تصمیم گرفتند این گام ایمانی را بردارند. لالہ دان شجوی جوانی کہدیو. ایسی آرامش یافت بود. کریم مہندس سی و 4 سالہ آئیکہ پس از خواب دیدن مسیح اسلام را ترک کردہ بود. سریا مادر مجرد 62 سالہ آئیکہ میں گفت سال ہا در تاریکی زندگی کردہ تا ان کو انجیل راشند. نوید اونا
هنرمند سی و 9 ساله ایکه شهرت و تشویق را در جستجوی حقیقت رها کرده بود و در کمال تعجب من فریده با چشمانی پر از اشک به سراغم آمد و گفت کشش من هم چیز را برای ایسی از دست داده اما هرگز پشیمان نشدهم. زمان آن فرا رسیده است که به آسمان و جهنم نشان دهم که به او تعلق دارم. میں خواهم تعمید بگیرم. آن صبح در حالی که بعد در میان کو ها میں وزید و آب سرد آزمیان صخره ها جاری بود ما دعا کردیم با صدای آهسته سرود خواندیم و این 5 برادر و خواهر را در آب فرو بردیم. این یکی از مقدس ترین لحظات زندگی من بود زیرا آنجا در سکوت جنگل پنهان از جهان دیدیم که پادشاهی خدا با قدرت فرود میں آید و من یک بار دیگر فهمیدم که نور مسیح ہمیشہ قوی تر از ہر تاریکی است حتی در کشورهایی که به نظر میں رسد ہم چیز علیہ ماست اما باوجود شادی که در کوه ها تجربه کردیم چیزی در درونم به من میں گفت که هنوز زمان ترک تهران فرا نرسیده است. این مانند یک آشفتگی خاموش یک هشدار از سوی روح بود که نمی توانستم نادیده بگیرم. همان صبح متوجه چیزهای عجیبی در خانه فرید شدیم. ماشین ها خیلی آهسته عبور میں کردند. سپس دور میں زدند. چند ثانیه توقف میں کردند و به راه خود ادامه میں دادند. مردانی بدون دلیل مشخصی در گوشه های خیابان ها ایستاده بودند و منطقه را با دقت بیشتری از حد معمول زیر نظر داشتند. اینها نگاه های تصادفی نبودند. قرار بود اتفاقی بیفتد. در آن لحظه فریده با قاطعیتی که مرا خلا سلاح کرد به من نگاه کرد. با صدایی محکم گفت کشش را اول اگر مارا دستگیر کنند بگذار در حال پرستش نجات دهنده مان باشد. ترجیح میں دهم در حال دعا دستگیر شوم تا اینک پنهان شوم. در عصر 15 اکتبر 2019 تصمیم گرفتیم یک جلسه ویجه برگزار کنیم. قرار بود این بزرگترین گردهمایی تا آن زمان باشد. 15 نفر از جمله سه کود که والدینشان اصرار داشتند آنها را بیاورند زیرا میں خواستند ایمانی را که خانواده هایشان را تغییر داده بود به آنها نشان دهند. باوجود خطرات هم ما یک یقین مشترک داشتیم. زمان اعتماد کامل به خدا فرا رسیده بود. آسمان آن شب سنگین بود پوشیده از ابرهای تیره که مانند پرده ای سربی بر فراز تهران آویزان بودند. هوا خفه کننده بود گویی تمام شهر نفسش را حبس کرده بود. ترکیبی از انتظار روحانی و تنش مرگبار بود گویی در آستانه یک معجزه یا یک شهادت بودیم. تا ساعت 8:30 شب هم در زیر زمین فریده جمع شده بودند. اتاقی که به سختی برای 10 نفر جا داشت مملو از جمعیت بود. پتوهای بیشتری روی دیوارها پهن کردیم تا صدا را خفه کنیم. سه انجیل باز روی میز کوچکی که از جعبه های مقوایی ساخته شده بود قرار داشت. یک لامپ از سقف آویزان بود و فقط نور کمی میں داد. سایه های آن به آرامی روی دیوارهای بطنی میں رقصیدند گویی حتی نور هم از شنیده شدن میں ترسید. ما در سکوت عمیق شروع به دعا کردیم. در ایران حتی یک سرود کلیسایی که به آرامی خوانده شد
میں تواند جرم محسوب شود لالہ آہنگ ہائی بہ زبان فارسی با الہام از مزامیر ساختہ بود وما کلمات را تقریباً زمزمہ میں کردیم گوئی پرسچ را نفس میں کشیدیم آن شب مدر مورد یوحنا باب 14 آیہ بیست و ہفت تأمل کردیم آرامش برائے شما بہ جامع گزارم آرامش خود را بہ شما میں دہم من آن را آن گون ہوں کہ دنیا میں دہد بہ شما نمی دہم دل شما مضطرب نشود و نترسد ان کلمات مانند آگوشی روح مارا لمس کردند در ساعت 9:40 دقیقہ شب سکوت ناگہان شکست شد صدائے اولن قدم ہا در طبقہ بالا شنید شد سنگین محکم متعدد صدائے غیر قابل انکار چکمہ ہائے نظامی قلبم برائے لحظہ اے آئستاد سپس آن قدر محکم تپید کہ مطمئن بودم ہم توانند آن را بشنوند بہا فرید نگاہ کردم چشمانش کاملاً باز بود ہیچ ترسی در آنہا نبود آرامشی در آو بود کہتا عمق وجودم مرا لرزاند بدون حرکت دادن لب ہائم زمزم کردم سکوت کامل 15 نفر از جملہ سہ کودک یخ زدند ہیچ کس حرکت نکرد ہیچ کس جرأت نفس عمیق کشیدن نداشت بالائے سرما صداہائے خشنی دستورات سریعی میں دادند کشوہا باز میں شدند مبلمان کشیدہ میں شد چیز ہائی روی زمین میں افتادند ہر صدائی مانند غرش دور یک حیوان گرسنہ در زیر زمین تنین انداز میں شد کودکان کوہکا کوچکترین آنہا 5 سالہ بود بدون یک نالہ بہ والدین خود چسبیدہ بودند لالہ چشمانش را بستہ بود و در حالی کہ لبہائش را بہا آرامی حرکت میں داد بی صدا دعا میں کرد کریم مہندس میں لرزید اما سرش را بالا گرفت بود گوئی میں خواست بگوید خدایا من آمادہ در آن لحظہ دیگر ہیچ برنامہ رمز یا استراتجی وجود نداشت فقط ایمان باقی ماندہ بود ایمان واقعی ایمانی کہتا آخر دوام میں آورد در اعماق قلبمان ہم مام دانستیم کہ کشف شدن در آن شب بھی چہ معناست زندان ضرب و شتم شاید شکنجہ و برائے برخی ناپدید شدن برائی ہمیشہ ان فکر از ذہن ما خارج نمی شد در حالی کہ صدائے قدم ہا در بالائے سر ما بلندتر میں شد ان فقط یک گشت زنی گزرا نبود اجلہ ای درکار بود قصدی درکار بود ناگہان چیزی شنیدیم کہ خون را در رگ ہائمان منجمد کرد کسی در حال کشیدن یخچالی بود کہ ورودی مخفی زیر زمین را پنہان میں کرد آنہا ما را پیدا کردہ بودند کم تر آز یک دقیقہ باقی ماندہ بود چشمانم را بستم و بدون حرکت دادن لبہائم دعا کردم دعائی کہ آز اعماق روحم برمی خواست خدایا اگر مارا تا انجا آوردہ اے پس میں دانی چگون ہو از ما محافظت کنی من بھی تو اعتماد دارم اما لطفاً از این جان ہا محافظت کن در حالی کہ دعا میں کردم شکی کہ قبلاً ہرگز احساس نکردہ بودم مرا فراگرفت برائے اولن بار در 18 سال خدمتم ایمانم لرزید چہ میں شد اگر ہم انہا یک اشتباہ بود چہ میں شد اگر صدائے خدا رابا غرور بشارتی خودم اشتباہ گرفت بودم آیا من ان 15 نفر از جملہ سہ کودکرا بہ سمت مرگ سوق دادہ بودم زیرا ایدہ آئی داشتم کہ بیشتر از خودم نشأت میں گرفت تا از قلب خدا قبل از اینکہ بتوانم ان افکار را پردازش کنم در زیر زمین باطنین فلزی باز شد و تاریکی را شکافت
پر تو نور چراغ کوہ اے آن قدر روشن بود کہ چشمان مارا کور کرد نور سایہ ہائے کج و ماؤجی را روی دیوار ہائے بتنی میں انداخت گوئی میں خواست مارا مسخر کند ہیچ کس حرکت نکند صدائی خشن و پر اون نفرت فریاد زد پنج مرد مانند سیل بہی پائن ہجوم آوردند ہم سیاہ پوش صورت ہائشان با کلہ ہائے اس کی پوشیدہ شدہ بود و فقط چشمانشان دیدہ میں شد سرد آموزش دیدہ عادت کردہ بھی خشونت آنہا تفنگ ہائے خودکار حمل میں کردند فرماندہ مردی درشت ہیکل و با ابہت اسلحہ اشرا مستقیماً بھی سمت ما نشان ہو گرفت بتحقیر صحبت کرد گوئی کلمات راتف میں کرد اینہا خائنان ترورست ہائے مسیحی ہستند کہ جوانان رابا زبال ہو ہائے غربی فاسد میں کنند یکی از سربازان کہ بہ وضوح جوان تر بہ نظر میں رسید بہ میزی کہ سہ انجیل ما روی آن بود لگت زد آنہا روی زمین مرتوب افتادند صفحات شان مانند برگ ہادر باد پراکندہ شد برخی آب کثیف را جذب کردند گوئی شاہد بودیم کہ کلام خدا در برابر چشمان مان بھی حرمت میں شود ما مجبور شدیم دری یک صف زانو بزنیم دستان مان پشت سرمان ہیچ کس وکنشی نشان نداد کودکان میں لرزیدند و بہ والدین خود چسبید ہو بودند مادران سائے میں کردند محکم بہ نظر برسند اما چشمان شان ترس را فاش میں کرد کنار من فرید آیاتی اوز مزامیر را زمزم ہمی کرد حتی اگر در وادی سایہ موت سالک شوم اس بدی نخواہم ترسید زیرا تو بامن ہستی فرماندہ بھی آرامی بھی من نزدیک شد نفس گرم و سنگن شرا ازمیان ماسک اس کی احساس میں کردم بوی سیگار و یک مادہ شیمیائی ناخوشائند میں داد مستقیماً بھی چشمانم نگاہ کرد و بھی انگلیسی با لہجہ ای مشخصاً امریکائی گفت پس تو آن غریب ہو ای آن کششی کا آمد ہو تا سب سرزمین مارا نجس کند بدون انک منتظر پاسخ بماند لولہ سرد تفنگش را بھی پیشانی فشار داد فلز سرد بات شد بلرزم بھی آرامی پرسید کہ تہدیدام زتر از فریاد بود میدانی چند نفر مثل تو راما اعدام کرد ہوں چند مبلغ مذہبی فکر میں کردند ایسی برائے نجات شان خواہد آمد در ان مکان بہ صورتم تف کرد و باچنان خشمی بہ صورتم سیلی زد کہ ہم ہو چیز پراکندہ شد بہا پہلو افتادم صورتم میں سوخت صدائے فریاد کسی را شنیدم اما نتوانستم تشخیص دہم چہ کسی بود انجا ایسی وجود ندارد کشیش زمزم ہو کرد ما تنہا خدایان ان کشور ہستیم سپس بھی آرامی جلوی صف برادران زانو زد قدم زد و اعلام کرد شما یک انتخاب سادہ دارید ان خرافات مسیحی را علنن انکار کنید نام رابط ہائے خود را فاش کنید شاید زندہ بمانید و صبح فردا را ببینید در غیر ان صورت ہمن گا و ہمن الان بہ عنوان شہیدان یک آرمان شخصت خوردہ خواہید مرد سکوتی کہ پس از آن حاکم شد تقریباً ملموس بود صدائے تپش قلبم را مانند طبل جنگ میں شنیدم ہوا سنگین بود کودکان بہ سرات نفس میں کشیدند در عمق زیر زمین صدائے چکہ اے ریتمک شنیدہ میں شد گوئی روزہائے باقی ماندہ تا اعدام مارا میں شمرد گوئی زمان متوقف شدہ بود لحظہ اے کہ ابدیت با زمین تماس پیدا میں کند سپس اتفاقی غیر منتظر ہو رخ داد لالہ دان شجوی جوان اولن کسی بود کہ سکوت را شخصت صدائش میں لرزید
اما پر از شجاعت بود ایسی مسیح خداوند و نجات دهنده من است نمی توانم و اورا انکار نخواهم کرد. این کلمات لاله دانشجوی جوان بود. صدایش میں لرزید. اما پر از استواری بود. کمی بعد کریم مهندس سرش را بلند کرد و اعلام کرد ایسی راه و راستی و حیات است یک به یک همه 15 برادر و خواهر بزرگ و کوچک به ایمان خود اعتراف کردند. عشق در چشمانشان بود و ترس در چهره هایشان نمایان بود. اما در قلبشان اعتقادی تزلزل ناپذیر وجود داشت. حتی کوچکترین ها نام ایسی را با صداهای ضعیف و لرزان تکرار کردند. در آن لحظه فرمانده کاملا تغییر کرد. بدنش به طرز عجیبی شروع به لرزیدن کرد. گوی خشم تنها چیزی نبود که او را در بر گرفته بود. از میان سوراخ های ماسک اس کی اش نفرت در چشمانش میں درخشید. پر از خشمی تقریباً غیرانسانی فریاد زد عالی پس ہم شما با ایسای وجود نداشت ہے تان خواهید مرد. هرگز این لحظه را فراموش نخواهم کرد. به طور غریزی به ساعتم نگاه کردم. ساعت 12 شب بود. مطمئن بودم که اینها آخرین ثانیه های زندگی مادر روی زمین خواهند بود. 5 سرباز تفنگ های خود را بالا بردند. صدای مسلح کردن تفنگ ها. مانند ناقوس مرگ در زیر زمین طنین انداز شد. سپس سکوتی عمیق تر حاکم شد. ان فقط عدم وجود صدا نبود بلکه گوی خود کائنات نفسش را حبس کرده بود. ناگهان بدون اینکه کسی برنامه ریزی کرده باشد بدون آینکه دستوری داده شد هما 15 برادر و خواهر زانو زده برای دعاسر خم کردیم. گوی روح القدس ہمارا ہمزمان حرکت داده بود. این یک تسلیم کامل بود. ما چشمان را برای فرار از واقعیت نبستیم بلکه برای آماده شدن برای ملاقات با کسی که حاضر بودیم برای او بمیریم. و اینجا برادر و خواهر من باید چیزی بگویم که ممکن است غیر قابل باور به نظر برسد. اما در برابر تخت خدا قسم میں خورم که هر کلمه اش حقیقت دارد. در آن زیر زمین در میان سکوت مطلق صدای شنیده شد که انسانی نبود. نتیجه احساسات نبود. یک تصور درونی نبود. واقعی شنیدنی واضح و قدرتمند بود. صدایی که به نظر میں رسید از ہم جا به طور ہمزمان میں آید. از دیوارها از زمین از ہوا از بعدی فراتر از بعد ما. اقتدار این صدا آنقدر عظیم بود که به نظر میں رسید جو منجمد شدها است. وقفت اینها فرزندان من هستن به آنها دست نزنید. در آن لحظه به نظر میں رسید که خلقت واکنش نشان میں دهد. ساختار ساختمان لرزید. هوا لرزید. گویی باری مقدس را حمل میں کرد. شقی نبود. این صدا از این دنیا نبود. و فقط ما نبودیم که آن را شنیدیم بلکه 5 سرباز نیز آن را شنیدند. تأثیر آنی بود. گوی آچ دستانشان را سوزانده بود. آنها تفنگ های خود را انداختند که با صدای خفه به زمین افتادند و هشت در چهره هایشان غیر قابل توصیف بود. عقب نشینی کردند. گوی نیروی نامری آنها را به سمت دیوارهای زیر زمین هل می داد. این ترس از مرگ نبود. این ترس از حضور کسی بود که به طور بی اندازه
ای از آنها بزرگ تر بود یکی از مأموران با وحشت به فارسی فریاد زد انچه بود به یک دیگر نگاه کردند گویی انتظار داشتند موجودی آسمانی درست جلوی آنها ظاهر شد یکی آنقدر میں لرزید که به سختی میں توانست بایستد دیگری با چشمانی کاملا باز به سقف خیر و شده بود و منتظر بود چیزی از آسمان فرود آید و چشمگیر ترین آنها فرمانده بود همان مردی که چند دقیقه قبل لوله تفنگش را به پیشانی من فشار میں داد او اکنون مانند کود کی وحشت زده به نظر میں رسید غرق در چیزی که نمی توانست توضیح دهد فوراً از اینجا خارج شوید با نامیدی فریاد زد این طبیعی نیست چیزی اینجا هست که ما نمی فهمیم سبسانه آنها از پله ها بالا دویدند روی هم میں افتادند و مانند گله ای وحشت زده در فراری بی نظم فرار میں کردند صدا مانند وحشت جماعی به نظر میں رسید مردانی که ثانی های قبل صلاح های انسانی بودند و فقط منتظر کشتن بودند اکنون پر از ترس از حضوری نامری اما غیر قابل انکار فرار میں کردند به محض فرار آنها صدای حرج و مرج را در خانه بالا شنیدیم مبلمان واجدون درهایی که با خشونت بسته می شدند قدم های شتاب زده و سپس غرش ماشین هایی که با سرعت دور می شدند در کمتر از 2 دقیقه زیر زمینی که در آن مرگ حتمی به نظر میں رسید به مکانی برای پرسچ تبدیل شد که در آن سکوت از هر سرودی مقدس تر بود ما زانو زده باقی ماندیم هیچ کس نمی دانست باید گریه کند پرسچ کند یا فقط صحیح کند آنچه راکه اتفاق افتاده بود درک کند عشق از چهره های ما سرازیر شد اما دیگر عشق ترس نبود عشق کسانی بود که شاهد فرود آمدن آسمان به زمین بودند عشق کسانی که ثابت کرده بودند خدا زنده است و به فرزندانش اهمیت میں دهد سکوت شکسته شد کشش رایول آن صدا را شنیدی همه ما شنیدیم نه برادران یک به یک سر تکان دادند چشمانشان پر از عشق و قلب هایشان هنوز به شدت میں تپید حتی کودکان با نگاه پاکی که فقط بچه حدارند وقتی میں فهمند چیزی بسیار بزرگتر از آنها اتفاق افتاده است آن را به وضوح شنیده بودند این صدای خدا بود کریم بدون هیچ شکی توضیح داد همان طور که باید با موسی در میان بوته سوزان صحبت کرده باشد فریده در حالی که هنوز زانو زده بود دستانش را بالا برد و با چنان خشوعی زمزمه کرد که لرز به اندامم افتاد قدوس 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 است خداوندی که با دست قدرتمندش از ما محافظت می کند ما حدود 2 ساعت آنجا ماندیم به دلایل امنیتی نبود می دانستیم که ممکن است برگردند اما هیچ کس نمی خواست برود نه بعد از اینکه حضور خدا را به طور مستقیم واقعی و ملموس احساس کرده بودیم گویی آسمان شکاف کوچ کی باز کرده و قطره ای از جلال را در آن زیر زمین فراموش شده ریخته بود ما با دقتی که فقط در کسانی دیده که با آثار باستانی سر و کار دارند صفحات پراکنده انجیل را از روی زمین جمع کردیم هر آیه درخشان به نظر میں رسید گوی مخصوص ما در آن شب نوشته شده بود اما با وجود معجزه میں دانستیم که واقعیت هنوز خطرناک است آنها ممکن بود برگردند و شاید با تعداد بیشتری وقتی برای آخرین بار آنجا جمع شدیم تصمیم گرفتیم گروه را حداقل برای 2 هفته منحل کنیم
نہ جلسه أي نہ تماس مستقیمی فقط دعا و ہوشیاری وقتی آمادہ رفتن شدم فریدہ با چشمانی پر از عشق بھی من نگاہ کرد این بار عشق ہائے آرامش بود کشش ان خانہ دیگر ہرگز مثل قبل نخواہد بود خدا در انجا صحبت کردہ است او ان دیوارها را لمس کردہ است ان مکان به زمین مقدس تبدیل شدہ است و او حق داشت آن زیر زمین خفہ کنندہ با دیوارهای بتنی پوشیدہ از پتوهای کہنہ بہتکہ ای از بہشت روی زمین تبدیل شدہ بود محرابی نام رئی کہ جلال خدا بہ طور شنیدنی واقعی و غیر قابل انکار بر آن فرود آمدہ بود در روزهای بعد من و حسین با ہر برادر و خواہر بھی طور جداگانہ ہمیشہ با رازداری کا عادت کردہ بودیم تماس گرفتیم در کمال تعجب ما واکن شہائی کہ دریافت کردیم پر از ترس نبود بلکہ براقص پر از شگفتی بود ہم خوب بودند آنها به طور ماوراء طبیعی محافظت شدہ بودند و بیش از آن ہر یک از آنها تجلیات روحانی عمیقی را تجربہ کردہ بودند کہ قبلا ہرگز تجربہ نکردہ بودند چند روز پس از آن شب در زیر زمین یک تماس مخفی از لالہ دریافت کردم صدایش از احساسات گرفته بود کشش راؤل سہ شب است کہ خواب مردی سفید پوش را میں بینم او نام مرا صدا میں زند و میں گوید دخترم نترس من باتو ہستم صدای من از ہر تہدید انسانی قوی تر است و کریم آرامشی ماورا طبیعی را توصیف کرد کہ در خانہ عش ساکن شدہ بود به طوری کہ ہمسرش کہ در آن زمان مسیحی نبود متوجہ تغییر در جو شدہ بود او گفت کہ احساس میں کرد باری نامرئی از روی دوشش برداشت شدہ و آرامشی کہ ہیچ کس نمی توانست توضیح دہد جائے آن را گرفت است و در کمال تعجب ہم کودکان ہیچ آسیبی ندیدہ بودند بلکہ براقص شروع بہ صحبت کردن کاملا طبیعی در مورد صدا از آسمان کردہ بودند حتی تصاویری از فرشدگانی کہ از نمازگزاران محافظت میں کنند کشیدہ بودند والدین بھی من گفتند کہ ہرگز فرزندان خود را انقدر قوی در ایمان ندیدہ اند کہ با شجاعت با کودکان دیگر در مورد ایسی صحبت میں کنند اما ہیچ کس نمی دانست کہ عمیق ترین تغییر در راہ است و انکہ یکی از آزار دہندگان آنها را تحت تأثیر قرار خواہد داد دقیقاً یک ہفتہ پس از یورش بہ زیر زمین حسین نفس زنان و با چشمانی کاملا باز بہ آپارتمان من رسید کشش رائول باورتان نمی شود چہ اتفاقی افتادہ در حالی کہ سائے میں کرد نفسش را بگیرد گفت یکی از مأموران مخفی به دنبال من بودھ است او میں خواست با شما صحبت کند قلبم تند زد اولن فکرم ان بود کہ ان یک تلہ است آیا میں خواستند مارا با احتیاط بیشتری دستگیر کنند اما حسین ادام ہو داد کشیش ان مرد گریہ میں کرد مثل یک بچہ گریہ میں کرد بہ من گفت کہ از آن شب در زیر زمین نتوانست بخوابد آن صدا او را رہا نمی کند ہر شب خواب آن را میں بیند نام او سمیر بود 40 سال داشت و 8 سال در بخش آزار و اذیت مذہبی پلیس مخفی ایران کار کردہ بود به گفتہ حسین او دردہ ہا دستگیری
بازجوی و شکنجہ مسیحیان شرکت کردہ بود او مسئول زندانی کردن خانوادہ ہائے کامل به خاطر ایمان شان بود او میں خواہد امشب با شما صحبت کند حسین گفت و ادعا میں کند کہ اگر با کشش زیر زمین صحبت نکند دیوانہ خواہد شد قرار بود جلسہ ساعت 11 شب در یک پارک عمومی در مرکز تہران زیر درختی کہ او با جزیات توصیف کردہ بود برگزار شود ساعت ہا دعا کردم آیا رفتن امن بود یا ان فقط یک تلہ دیگر برائے دستگیری مخفیانہ من بود اما در اعماق قلبم متقاعد شدہ بودم ہمان قدرتی کہ در زیر زمین صحبت کردہ بود اکنون در قلب ان مرد کار میں کرد در ساعت 10:45 شب بہا پارک رسیدم تہران در شب زیبائی غریب و تقریباً غم انگیزی دارد چراغ ہائے شہر در کوہ ہائے اطراف منعکس می شدند ہوا تازہ بود کاملاً متفاوت از جو سنگین زیر زمینی کھت درجہ آن شاہد معجزہ بودیم فوراً او راشناختم حتی بدون ماسک اس کی ان ہمان مردی بود کہ اصلحہ اشرا روی سرم گذاشتہ بود بہی منتف کردہ بود و اعلام کردہ بود کہ در ان کشور ایسی وجود ندارد اما مردی کہ اکنون بہی من نزدیک میں شد متفاوت بہی نظر میں رسید حالت ایستادنش فروتنانہ بود چشمانش از گریہ قرمز شدہ بود و دستانش در حالی کہ بہ من نزدیک میں شد میں لرزید کشش رائول با صدائی گرفتہ کہ بہ سختی قابل تشخیص بود گفت من نباید انجا باشم میں توانم ہمین الان شما را دستگیر کنم اما قبل از انک بتواند ادامہ دہد مانند کود کی گمشدہ فرو ریخت روی نیمکت نزدیک نشست سورج را با دستانش پوشاند و شروع بہ گریہ بھی اختیار کرد اما آن صدا مرا رہا نمی کند گریہ کرد چہ کسی در آن زیر زمین چیزی گفت چہ کسی بہ آنہا گفت کہ بہ او دست نزنند تمام بدنش میں لرزید نہ از سرما بلکہ گوئی تحت شوک روانی بود در حالی کہ گریہ میں کرد اعتراف کرد کشش منحشت سال را صرف آزار و اذیت مسیحیان کردم با اشک در چشمانش بہی من نگاہ کرد و اعتراف کرد من ہزاران نفر را دستگیر کردہو دو ہاں نفر را بہ زندان فرستادہ و کارہائے وحشتناکی بہ نام دولت انجام دادہ اما ہرگز چیزی شبیہ این نشنیدہ بودم کنارش نشستم فاصلہ محترمانہ ای را حفظ کردم اما بہ اندازہ ای نزدیک بودم کہ بہا امی صحبت کنم و بہ چشمانش نگاہ کنم برائے اولن بار از نام واقعی اش استفادہ کردم سمیر ان صدائے خدا بود کہ از فرزندانش دفاع میں کرد ہمان خدائی کہ تو اورا آزار میں دادی اکنون تو را صدا میں زند ترکیبی عجیب از ترس و امید در چشمانش منعکس شد اما من به خدای شما ایمان ندارم زمزم ہو کرد من در ایمان دیگری بزرگ شده مکتی کرد نفس عمیقی کشید و با صدایی گرفته ادامه داد اما آن صدا از آن شب ہر روز صبح خواب مردی سفید پوش را میں بینم کو نام مرا صدا میں زند و میں گوید سمیر نزد من بیا من منتظرت ہستم وقتی بیدار میں شوم احساس میں کنم چیزی در درونم تغییر میں کند گوئی دیگر ہمان آدم نیستم محدود سہ ساعت در نور کم چراغ ہائے خیابان در پارک استادیم من این افتخار را داشتم کہ انجیل را بھی کسی موعظ
کنم کہتا چند روز پیش یک آزاردہندہ سرسخت مسیحیان بود من در مورد عشق بی قید و شرط ایسی و بخششی که ہر انسانی صرف نظر از گذشتہ اش سزاوار آن است صحبت کردم توضیح دادم که ہما مسیحی که از برادرانش در زیر زمین دفاع کرد میں خواست روح او را نیز نجات دهد سمیر که هنوز پر از شک بود از من پرسید که آیا خدا واقعاً میں تواند کسی مثل او را ببخشد گفتم آیا داستان پولس رسول را میں شناسی او نیز مسیحیان را آزار و اذیت و زندانی میں کرد اما ایسی او را به یکی از بزرگترین وعظانی که جهان دیده است تبدیل کرد داستان تو متفاوت نیست خدا حتی میں تواند از دانش تو از سیستم آزار و اذیت برای محافظت از برادران دیگر استفاده کند آن صبح دقیقاً ساعت 2:30 بامداد زیر آسمانی پر ستارہ کہ بھی نظر میں رسید شاہد عشق بھی نہایت خداست سمیر قلب خود را بہی ایسی مسیح داد درست ہمانجا روی نیمکت پارک دا کردیم وقتی سرش را بلند کرد بہ نظر میں رسید شخص دیگری است احساس گناہی کہ با خود حمل میں کرد بہ آرامشی عمیق کہ در چہرہ اشنوشت شدہ بود تبدیل شد قبل از اینک خدا حافظی کنیم با اعتقادی کہ ہرگز فراموش نخواہم کرد بھی من گفت من چیز ہائی میں دانم کہ میں تواند جان ہا را نجات دہد میں دانم کی برائے دستگیری ہا برنامہ ریزی میں کنند چہ خانہ ہائی تحت نظر ہستند و سسٹم از درون چگونہ کار میں کند میں خواہم از این برائے ادامہ آزار و اذیت استفادہ نکنم بلکہ برائے محافظت از برادران استفادہ کنم تغییر سمیر سریع و ریشہ ای بود در حفتو ہائی بعد او فرشت ہوں نگہبان مخفی ماشد ہر زمان کہ ترہی برائی دستگیری مسیحیان وجود داشت او بہ مہشدار میں داد وقتی خانہ ای کہ در آن جمع میں شدیم قرار بود مورد بازرسی قرار گرد سمیر بہ ما فرصت فرار میں داد موقعیت او در داخل سسٹم بہ سپری برائے ما تبدیل شد امہ ان ہمچنین خطر بزرگی را بھی ہمراہ داشت سہ ماہ پس از آن شب در پارک او نامید بہ نظر میں رسید کشیش روسائے من مشکوک ہستند آنہا احساس میں کنند کہ چیزی در درون من تغییر کرد ہے است من دیگر با ہمان شور و شوق مسیحیان را آزار نمی دہم فکر میں کنم بھی زودی شروع بھی تحقیق در مورد من خواہند کرد ما میں دانستیم کہ باید سریع عمل کنیم تصمیم گرفتیم قبل از انک دیر شود بھی او نام مخفی بدہیم ما مکانی ویجہ را انتخاب کردیم چشمہ کوچ کی کہ در کو حائل برز پنہان شدہ بود احاطہ شدہ توسط صخرہ ہا و درختان جائی کہ ہیچ قسمہ را پیدا نمی کرد در سوم جانوہ 2022 سمیر در تعمید ما شرکت کرد ہم پانزدہ برادری کہ شب معجز بامندر زیر زمان بودنند حضور داشتند تحت تأثیر خاموش آنہا شاہد این لحظہ تاریخی بودند دیدن آزاردہندہ سابق کہ ایمان خود را بھی ایسی علنن اعلام میں کند بزرگترین گواہ قدرت تغییر دہندہ خدا بود وقتی سمیر از آب بیرون آمد دستان شرابہ آسمان بلند کرد و با تمام توان فریاد زد ایسی از تو سپاسگزارم کہ مرا از جہنمی کہ در آن زندگی میں کردم نجات دادی
فریاد او مانند فریاد پیروزی برفراز کو ہاں تنین انداز شد گوئی آسمان و زمین را در یک جشن متحد میں کرد بھی نظر میں رسید کہ تمام خلقت در حال جشن گرفتن تحول ان مرد بود کہ زمانی ابزار درد بود و اکنون ابزار محافظت شدہ بود امہ داستان سمیر با تعمیدش بہ پایان نرسید دو ہفتہ بعد او در یکی از جلسات مخفی ما با اخباری کہ مارا شگفت زدہ کرد ظاہر شد با چشمانی پر از امید گفت برادران خدا چیزی باورن کردنی بہ من نشان دادہ است من تنہا نیستم مأموران دیگر نیز شروع به زیر سؤال بردن ہم کارہائی کہ میں کنند کردہ اند صدائی کہ در زیر زمین شندیم فقط برما تأثیر نگذاشت بلکہ واکنش بسیار بزرگتری را ایجاد کرد به گفتہ سمیر از چہار افسر دیگری کہ آن شب آنجا بودند دو نفر نیز شروع بہ دیدن خواب کردہ بودند یکی از آنها داریوش بیست و 8 سالہ قبلا یک انجیل قاچاق بہ دست آوردہ بود و مخفیانہ آن رام خواند دیگری سیروس یک کہنہ سرباز 45 سالہ به دلائل سلامتی از شرکت در دستگیری ها دست کشیدہ بود سپس سمیر به من نگاہ کرد و با اعتقادی کہ تأثیر عمیقی بر من گذاشت صحبت کرد کشش رائول من معتقدم کہ خدا نمی خواہد از این شہادت فقط برائے محافظت از مسیحیان استفادہ کند بلکہ برائے تغییر سسٹم از درون و حتی برائے رسیدن بہ آزار دہندگان و ان دقیقاً ہمان چیزی است کہ اتفاق افتاد در 6 ماہ بعد مشاہد چیزی بدیم کہ فقط میتوان آن را یک احیاء مخفی توصیف کرد خبر صدائے شنیدنی کہ در زیر زمین تنین انداز شدہ بود بہ سرعت نہ تنہا درمیان مسیحیان تحت آزار و اذیت بلکہ درمیان برخی از اعضائے خود نیروہائے امنیتی نیز پخش شد سمیر شروع به ترتیب دادن جلسات مخفی با داریوش و سیروس کرد و ہر دوی آنها پس از اطلاع از تمام جزئیات آن شب معجزہ آسا زندگی خود را به مسیح سپردند ان تحولات منجر به ایجاد نوعی شبکہ ایمنی در داخل سسٹم آزار و اذیت شد و به معنای واقعی کلمہ صدہا جان را نجات داد اگر کسی راہ میں شناسید کہ بار گزشتہ ای راہ حمل میں کند کہ بہ نظر غیر قابل بخشش میں رسد ان بخش از داستان را برائے او تعریف کنید عشق خدا از ہر اشتباہی بزرگتر است اما تغییر در انجا متوقف نشد در طول 8 ماہ بعد گروہ کوچک 15 نفر ہم امفہ مؤمنان کہ در زیر زمین جمع میں شدند وہ شبکہ ای از 12 کلیسائے خانگی در سراسر تہران بزرگ تبدیل شد ہم از ہمان اقدامات امنیتی پیروی میں کردند اما چیزی کہ واقعاً آنها را متحد میں کرد شہادت قدرت مند آن شبی بود کہ خدا با صدائے بلند برائے دفاع از فرزندانش صحبت کرد بیش از 200 نفر در این مدت زندگی خود را به مسیح سپردند از جمله دانشجویان کارمندان زنان خانهدار و حتی کارمندان دولتی رده پایین که تحت تأثیر داستان های معجزه در زیر زمین قرار گرفته بودند من به طور خاص زنی به نام سارا را به یاد میں آورم استاد دانشگاہ تہران که 5 سال به عنوان خبرچین پلیس مخفی کار کرده بود عصبی و تحت فشار احساس گناهی طاقت فرسا او با اشک در چشمانش در یکی از جلسات ما شرکت کرد او اعتراف کرد کشیش من سه دانشجوی مسیحی را از روی ترس
و بزدلی لو دادم به آنها خیانت کردم اما از زمانی که آن صدا را در زیر زمین شنیدم نتوانسته بخوابم فکر میں کنید خدا میں تواند مرا ببخشد و من چیزی را دیدم کہ فقط فیض مسیح میں تواند انجام دہد سارا نہ تنہا بخشش خدا را دریافت کرد بلکہ به یکی از بزرگترین بشارت دہندگان تبدیل شد او از موقعیت خود در دانشگاه برای شناسایی جوانانی که خارج از چارچوب دین رسمی به دنبال چیزی بودند و به طور مخفیان ہوں آنها را با گروه های مسیحی مرتبط میں کرد استفاده کرد در کمتر از 6 ماه بیش از 40 دانشجو از طریق شهادت او زندگی خود را به ایسی سپردند تأثیرات فقط به سطح روحانی محدود نمی شد در جوامعی که این کلیسا های مخفی در آنها شکوفا شده بودند تغییرات محسوسی شروع به رخ دادن کرد که خود مقامات نمی توانستند توضیح دهند موارد خشونت خانگی به شدت کاهش یافت تعداد معتادان به مواد مخدر کاهش یافت خانوادهها آشتی کردند و اختلافات بین همسایگان به طور مسالمت آمیز حل شد من به طور خاص یک شهادت را به یاد میں آورم محمود تاجر 50 ساله ای که با تمام خانواده اشبه دین گرویده بود او به من گفت کشیش راول قبل از اینکه ما از عیسی پیروی کنیم تقریبا هر هفته در محله ما دعوا بود دزدی های مداوم و جوی از نفرت بین خانواده ها وجود داشت اما از زمانی که ما شروع به دعا برای همسایگان مان کردیم و عشق مسیح را به آنها نشان دادیم ہم چیز تغییر کرد گوئی ایسی کنترل آن مکان را به دست گرفت ہو بود و این درست بود این فقط یک بهبود سطحی نبود بلکه یک تحول عمیق بود که تغییرات واقعی و ملموسی را به وجود آورد همان قدرتی که با صدای شنیدنی در آن زیرزمین صحبت کرده بود اکنون در سکوت در قلبها و جوامع تهران کار می کرد پس از 18 ماه زندگی در ایران خدا به من نشان داد که زمان بازگشت به آرژانتین فرا رسیده است نه برای استراحت بلکه برای رساندن این داستان به جهان و گفتن به ملت های دیگر در مورد قدرت او وقتی به کلیسایم در بوینوس آیرس رسیدم جماعت نمی توانستند آنچه را که در من می دیدند باور کنند این فقط ایمانی محکمتر عمیقتر و استوارتر نبود چیزی بود که حتی در چهره من هم دیده می شد ماه های آزار و اذیت تنش و پنهان شدن زخم هایی بر بدنم گذاشته بود اما چشمانم با نوری میں درخشید که قبلا ندیده بودند همسرم کارا ہر بار که موعظه مرا میں شنید گریح میں کرد او میں گفت تو متفاوت ہستی ان مانند قدرت نوری است که قبلا متوجه آن نشده بودم و شبان من روبرتو که ہمیشہ مشاور من بود جمله ای گفت که هرگز از ذهنم خارج نشد رایول به نظر میں رسد که جلال خدا را رو در رو دیده ای من هرگز او را با چنین اقتدار و یقینی صحبت نکرده بودم با این شجاعت جدید شروع به اشتراک گذاشتن شهادتم در کلیساهای آرژانتین کردم و کمی بعد به شیلی اروگوئه پاراگوئه و برزیل نیز سفر کردم در هر جایی که تعریف میں کردم چگونه خدا در آن شب در زیرزمین در تهران صحبت کرده بود روح القدس با قدرت عمل میں کرد هرگز خدمتی را در کوردوبا در کلیسایی که با بیش از 2000 نفر پر شده بود
فراموش نخواهم کرد. پس از اینکه تجربه امرا تعریف کردم، بیش از 600 نفر ایستادند و برای سپردن زندگی خود بهی. مسیح به سمت محراب هجوم بردند، در حالی که گریه می کردند. کشیش آن کلیسا مرا در آغوش گرفت. عشق از چهره اش سرازیر شد و گفت: در 30 سال خدمتم به عنوان کشیش. هرگز چنین واکنش قدرتمندی به یک شهادت ندیده در سانتیاگو شیلی جوانی به نام کارلوس در پایان خدمت به سراغم آمد. او درگیر باندها و جنایت بود و مانند یک بچه شو گریه می کرد. او گفت: کشیش، وقتی شما در مورد صدایی که آزاردهندگان از آن فرار کردند صحبت می کردید، احساس کردم خدا مستقیما با من صحبت می کند. اگر او می تواند قلب آن مأمور ایرانی را تغییر دهد، پس می تواند قلب من را نیز تغییر دهد. امروز کارلوس کشیش کلیسایی است که در یکی از خطرناک ترین محله های شهر تأسیس کرده است. او بیش از 150 جوان را از خشونت و اعتیاد به مواد مخدر نجات داده است و در سایو پایولو برزیل در حین یکی از موعظه هایم زنی در وسط موعظه استاد و فریاد زد: من همین الان صدای را که شما از آن صحبت کردید شنیدم. او به من گفت: من برای زندگی تو برنامه های دارم. او پزشک بود و تراژدی ویرانگری را تجربه کرده بود. از دست دادن تنها پسرش در یک تصادف. غم او منجر به دوبار تلاش برای خودکشی. از دست دادن شغل، خانه و تقریباً تمام دارایی هایش شده بود. اما آن شب وقتی شهادت مرا شنید، خدا آنقدر عمیق او را لمس کرد که کاملا بهبود یافت. امروز او یک کلینیک برای بازپروری افرادی که افکار خودکشی دارند اداره می کند و به بیش از 300 نفر کمک کرده است تا زندگی خود را دوباره به دست آورند. اگر شما شنونده اکنون در حال گذراندن دوران سختی هستید و احساس می کنید راهی برای خروج وجود ندارد، می خواهم به شما این را بگویم: همان خدایی که در آن شب در تهران با ما صحبت کرد، می خواهد اکنون با شما صحبت کند. در نظرات بنویسید: خدایا، تو برای زندگی من برنامه هایی داری. اگر نیاز دارید می توانم برای شما دعا کنم. از میان تمام معجزاتی که در 5 سال گذشته تجربه کرده یکی به طور خاصی عمیقا مرا تحت تأثیر قرار می دهد، زیرا به من نشان می دهد که خدا هنوز هم امروز با قدرت کار می کند. حدود 1 سال پیش در کلیسایی در مکزیکو سیتی موعظه می کردم که مردی به نام روبرتو غرق در احساسات و عشق در راه رو دوید. او به من گفت که فقط 2 روز قبل توسط یک باند ربوده شده بود که $100,000 باج خواسته بودند. آنها او را در یک انبار متروک حبس کرده و 2 ساعت به او فرصت داده بودند تا پول را جمع آوری کند. زمان رو به اتمام بود و روبرتو در حال آماده شدن برای بدترین حالت بود. در آن لحظه او شروع به دعا کرد و شهادت مرا که در یوتیوب دیده بود به یاد آورد. او فریاد زد: خداوندا، اگر صدای تو در ایران با صدای بلند برای نجات آنها صحبت کرد، پس اکنون نیز برای رهایی من صحبت کن. و طبق شهادت او اتفاقی باورن کردنی رخ داد.
صدائی قوی محکم و واضح دوبار ہو در آن مکان طنین انداز شد پسرم را رہا کنید آدم ربایان پر از ترس شدند وہا فرار کردند و روبرتو را آزاد گذاشتند با عشق در چشمانش آن شب به منگفت کشش رایول او همان است قدرتش کم نشده است او هنوز هم وقتی فرزندانش فریاد می زنند از آنها دفاع می کند امروز 5 سال پس از آن شبی که زندگی من را برای همیشه تغییر داد خدمت ما به نام صداهایی از آسمان بها 15 کشور رسیده است ما قبلا شست و سه کلیسا در مناطقی تأسیس کرده ایم که مسیحی بودن هنوز بسیار خطرناک است بیش از 25,000 نفر از طریق شهادت ما و موعظه انجیل زندگی خود را به عیسی سپرده اند اما می دانید چه برادر و خواهر من چیزی که واقعا اهمیت دارد اعداد نیست چیزی که عمیقا مرا تحت تأثیر قرار می دهد جانهای تغییر یافته است مانند سمیر که امروز در کشوری اروپایی در امان زندگی می کند و زندگی خود را وقف حمایت از مسیحیان تحت آزار و اذیت در خاورمیانه کرده است مردی که زمانی یکی از بدترین آزار دهندگان بود امروز جان خود را برای محافظت از کسانی که به خاطر ایمانشان رنج میں برند به خطر میں اندازد یا مانند فریده که خانه خود را به یک مرکز مخفی شاگردسازی تبدیل کرده واپس درها را برای رشد بسیاری در ایمان باز کرده است همان زیرزمینی که خدا با صدای شنیدنی در آن صحبت کرد به مکانی مقدس برای مسیحیان از سراسر ایران تبدیل شده است تقریباً یک زیارتگاه است هر هفته نوایمانان جدیدی به آنجا میں آیند تا در همان مکانی که صدای قادر متعال را شنیده اند دعا کنند و لاله نیز هست که امروز یک خدمت زنان را رهبری می کند که به بیش از 500 زن در منطقه تهران می رسد سرودهای فارسی که او در آن زمان ساخت به سرودهای واقعی امید تبدیل شده اند که در کلیساهای خانگی در سراسر کشور خوانده می شوند از میان تمام داستانها چیزی که بیشتر از هم مرا شگفت زده کرده است درس های است که خدا در مورد شخصیت و قدرت خود به من آموخته است درس اول این است که خدا هرگز دیر نمی کند اما او همچنین زمانی که ما می خواهیم ظاهر نمی شد او اغلب به ما اجازه می دهد از وادی سایه موت عبور کنیم تا مداخله اش آنقدر واضح و قدرتمند باشد که هیچ کس در لمس ماوراء طبیعی او شک نکند اگر او قبل از اینکه مأموران اصلحه هایشان را بالا ببرند ما را آزاد کرده بود این فقط یک رهایی عادی بود اما با محافظت از ما تا آخرین ثانیه تا لبه زندگی و مرگ مداخله او آشکار و غیر قابل انکار شد درس دوم این است که خدا فقط نمی خواهد ما را آزاد کند من یاد گرفتم که آن شب خدا فقط نمی خواست ما را آزاد کند بلکه می خواست دشمنان ما را نیز آزاد کند 5 مرد مسلحی که ما را تهدید می کردند فقط آزاردهنده نبودند بلکه از نظر روحانی نیز در بند بودند و درست در آنجا در بحبوح و حشت خداوند شروع به شکستن آن زنجیرها و ایجاد تغییر در آنها نیز کرد درست سوم پیامی که در قلبم حمل می کنم آین است معجزات خدا هرگز فقط برای راحتی ما نیست او ما را فقط برای اینکه امن باشیم نجات نداد
أو مارا نجات داد تا إن داستان بتواند رواية شود تا هزاران نفر بتوانند از طريق شهادة ما قدرت أو را تجربه کنند. اگر در حال گزراندن دوران سختی هستید، شاید خدا در حال شکل دادن به شهادت شما باشد. تسلیم نشوید. او در حال نوشتن چیزی است که او را جلال خواهد داد. اگر نیاز به یادآوری آن دارید، همین الان بنویسید. من به راه خدا اعتماد دارم. درس چهارم. صدای خدا امروز به همان اندازه قدرتمند است که در دوران کتاب مقدس بود. او هنوز صحبت میکند، هنوز کار میکند و هنوز معجزه میکند. مشکل این نیست که خدا تغییر کرده است. مشکل این است که ما اغلب از انتظار اینکه او به روش های ماورا طبیعی عمل کند دست میکشیم. و درس پنجم. هیچ مکانی در این دنیا وجود ندارد که خدا در آن اقتدار نداشته باشد. آن زیرزمین در تهران با ترس، آزار و اذیت و تاریکی مشخص می شد. اما وقتی خدا صحبت کرد، تمام تاریکی باید از بین می رفت. هیچ جهنمی آنقدر عمیق نیست که ایسی نتواند به آن برسد. هیچ زندان روحانی آنقدر قوی نیست که نتواند آن را بشکند. و اگر اکنون صدای من را می شنوید، این تصادفی نیست. این پیام به شما رسیده است زیرا خدا چیز خاصی برای گفتن به شما دارد. شاید در حال گذراندن دوران سختی هستید. شاید احساس می کنید که نیروهای روحانی شیطانی به زندگی شما حمله می کنند. افسردگی، ترسها، اعتیاد، افکار تاریک، فقر، بیماری. شاید احساس می کنید که مانند ما در آن شب به دام افتاده اید. اصلاحه ها به سمت سرهایمان نشانه رفته بدون هیچ راه خروجی. اما من می خواهم با اقتدار انسانی که صدای شنیدنی خدا را شنیده است به شما اعلام کنم. همان خداوندی که ہمارا آزاد کرد، میں خواہد شما را نیز آزاد کند. ہمان ایسی کہ پنج مرد مسلح را فقط بصدایش بیرون راند. قادر است تمام شیاطینی را کہ شما را عذاب میں دہند بیرون کند. ہمان قدرتی کہ زنجیرهای آزرد ہندگان ما را شکست، میں تواند زنجیرهای شما را نیز پاره کند. تنها کاری که باید انجام دهید یک چیز است، فریاد بزنید. همان طور که ما در آن زیر زمین فریاد زدیم، با تمام قدرت، با تمام ایمان، با تمام نام دیتان که به امید تبدیل شده است، فریاد بزنید. خدای من، اگر واقعاً وجود داری، اگر قدرت داری، اکنون مرا نجات بده. و من به شما تضمین می دهم. اگر این فریاد از قلبی صادق بیرون بیاید، خدا پاسخ می دهد. ممکن است مانند ما صدایی شنیدنی نشنوید، اما او پاسخ خواهد داد. همیشه در زمان مناسب و به روش درست پاسخ می دهد. و من همچنین می خواهم با شما صحبت کنم، شما که هنوز زندگی خود را به مسیح نسپرده اید. اگر پس از همه آنچه شنیده اید، هنوز در مورد ایسی، در مورد عشق و قدرت نجات بخش او شک دارید، از شما می پرسم. برای ایمان آوردن به چه چیز دیگری نیاز دارید؟ همان ایسی که برای شما بر روی صلیب مرد و در روز سوم برخاست. همان ایسی است که در آن شب در تهران با ما صحبت کرد و او اکنون قلب شما را لمس می کند. شاید حتی زمزمه آی آرام در درون خود احساس کنید که می گوید نزد منبع
فرزندم همان طور که هستی بیا مهم نیست در گذشته چه کرده ای مهم نیست چقدر از خدا دور بوده ای مهم نیست چند اشتباه یا گناه فکر میں کنی مرتکب شده ای بخشش ایسی ہمیشہ از ہر گناہی بزرگتر است اگر سمیر کہ سال ہا مسیحیان را آزار میں داد توانست بخشش و تغییر را با قدرت مسیح تجربہ کند پس شما نیز میں توانید بنا برائن اکنون از شما میں پرسم آیا آمادہ عید تا مہم ترین تصمیم زندگی خود را بگیرید آیا آمادہ عید تا از این زیرزمین روحانی که در آن محبوس بود عید خارج شوید و وارد آزادی ای شوید که فقط ایسی میں تواند به شما بدهد اگر پاسخ شما والا است ان دعا را با صدای بلند با ایمان و صداقت با من تکرار کنید آئی ایسی من میں دانم کہ گناہ کارم و بہ بخشش تو نیاز دارم من ایمان دارم کہ تو برائے گناہان من بر روی صلیب مردی و برخاستی تابہ من حیات جاودان بدہی از تو میں خواہم کہ وارد قلبم شوی و خداوند زندگی من باشی و مرا کاملا تغییر دہی من آریناز گزشتہ رہا میں شوم و زندگی جدیدی راکہ تو بھی من ارضہ میں کنی میں پذیرم متشکرم ایسی برائے اینک مرا دوست داری متشکرم برائے اینک مرا نجات دادی متشکرم برائے معجزہ ای کہ ہم اکنون در زندگی من رخ میں دہد بہ نام تو آمین اگر ان دارا از اعماق قلبتان خواندید میں خواہم اولن کسی باشم کہ بہ شما تبریک میں گوید امروز شما دوبارہ متولد شدید شما از زیر زمین تاریک خارج شدید و وارد آزادی مسیح شدید در آسمان فرشتگان برائے تصمیم شما جشن میں گیرند اما بہ یاد داشتہ باشید ان زندگی جدید فقط آغاز است اکنون زمان رشد تقویت ایمان و قدم گذاشتن در ان راہ با برادران و خواہران دیگری است کہ شما را در ان مسیر ہمراہی خواہند کرد بنا برائن از شما دعوت میں کنم کہ در ان کانال مشترک شوید و زنگ اعلان ہا را فعال کند تا ہیچ خبری را از دست ندہید ہر روز ما شہادت ہاں مطالعات کلام و پیام ہائی را بہ اشتراک می گزاریم کہ زندگی شما را بنا خواہد کرد علاوہ بر این ویڈیو را با حداقل 5 نفر بہ اشتراک بگزارید ان میں تواند در رسان ہوں ہائے اجتماعی شما با خانوادہ یا دوستان تان باشد یک حرکت سادہ از طرف شما میں تواند ابزاری باشد کہو خدا برائے رہائی زندگی کسی استفادہ میں کند در نظرات بھی ما بگوید از قدام کشور تماشا میں کنید و اگر بہ معجزہ اے نیاز دارید وضعیت خود را بہ ما بگوید ما برائے شما دعا میں کنیم خداوند ابراہیم اسحاق و یعقوب شما را برکت دہد و از شما محافظت کند خداوند روی خود را بر شما برافرازد و بہ شما آرامش عطا فرمائد و ہرگز فراموش نکنید مهم نیست زیرزمین شما چقدر تارک است مهم نیست فریاد های دشمن چقدر بلند است صدای خدای ما ہمیشہ قوی تر خواہد بود شما را در شہادت بعدی میں بینم و با این دعا بہ پایان میں برم آئی پدر آسمانی ماں باشد کہ صدای قدرت مند تو ہمان صدائی کہ در تہران تنین انداز شد امروز در قلب تمام کسانی کہ ان داستان را شنیدہ اند تنین انداز شود باشد کہ عشق تو تغییر دہد شفا دہد و بھی ہم کسانی کہ حتی درمیان درد و آزار و اذیت بہ دنبال تو ہستند برسد بہ نام ایسی دعائے پذیرش ایسی این ویدیوی کہ اکنون تماشا میں کنید تصادفی نیست
پدر آسمانی شما را دوست دارد و میں خواهد که شما زندگی ابدی داشته باشید و هلاک نشوید. پدر آسمانی شما را بھی اینجا ہدایت کرده است تا بدانید ایسی مسیح کیست. ایسی به زمین آمد و برای تمام گناهان شما بر روی صلیب مرد. او راہ بھی سوی پدر آسمانی ما است. کتاب مقدس میں گوید هیچ کس نزد پدر نمی آید مگر بھی وسیلہ من. یوحنا 14:6. اگر میں خواہید ایسی رابح عنوان خداوند و نجات دہندہ زندگی خود بپذیرید اکنون ان دعا رابا من بخوانید. خداوندہ ایسی مسیح من ایمان دارم کہ تو پسر خدا و تنہا راہ بھی سوی پدر آسمانی ہستی. من اعتراف میں کنم کہ تو برائے گناہان من بر روی صلیب مردی تا من زندگی ابدی داشتہ رم و ہلاک نشوم. من اکنون تو رابح عنوان خداوند و نجات دہندہ خود میں پذیرم و برائے گناہانم طلب آمرزش میں کنم. از تو سپاسک زارم کہ از طریق تو من اکنون فرزند پدر آسمانی شدہ و پدر آسمانی ما مرہ پذیرفتت ہوئی. آمین. از طریق اندعا شما اکنون در خانوادہ پدر آسمانی خوش آمدید و فرزند او شدہ عید. ان دعا برای پذیرش عیسی است ان ودیوی که اکنون می بینی تصادفی نیست. پدر آسمانی تو را دوست دارد و می خواهد زندگی ابدی نصیبت شود آن را هدر نده. پدر آسمانی تو را به اینجا هدایت کرده است تا بدانی ایسی مسیح کیست. ایسی به زمین آمد و برای تمامی گناهان تو بر صلیب جان خود را فدا کرد اور راہی به سوی پدر آسمانی ماست. کتاب مقدس می گوید هیچ کس جز از طریق منبع پدر نمی آید. یوحنا 14. اگر می خواهی عیسی را به عنوان پروردگار و نجات دهنده زندگیت بپذیری اکنون با من این دعا را بخوان. پروردگار عیسی مسیح من ایمان دارم کہ تو پسر خدا ہستی و تنہا راہ بھی سوی پدر آسمانی من اعتراف می کنم کہ تو برائے گناہان من بر صلیب جان دادی تا زندگی ابدی بھی من عطا شود وزبین نروم. اکنون تو رب عنوان پروردگار و نجات دہندہ خود می پذیرم و از تو می خواہم کہ گناہانم رب بخشی. از تو سپاسک زارم زیرا بھی واسطہ ہو تو اکنون فرزند پدر آسمانی شدہ و پدر آسمانی مامرا پذیر فتح است. آمین. با این دعا بھی خانوادہ پدر آسمانی خوش آمد گوی گفتہ شد و تو اکنون فرزند اور شدہ ای. ان دعا برای پذیرش عیسی است ان ودیوی که اکنون می بینی تصادفی نیست. پدر آسمانی تو را دوست دارد و می خواهد زندگی ابدی نصیبت شود آن را هدر نده. پدر آسمانی تو را به اینجا هدایت کرده است تا بدانی ایسی مسیح کیست. ایسی به زمین آمد و برای تمامی گناهان تو بر صلیب جان خود را فدا کرد اور راہی به سوی پدر آسمانی ماست. کتاب مقدس می گوید هیچ کس جز از طریق منبع پدر نمی آید. یوحنا 14. اگر می خواهی عیسی را به عنوان پروردگار و نجات دهنده زندگیت بپذیری اکنون با من این دعا را بخوان. پروردگار عیسی مسیح من ایمان دارم کہ تو پسر خدا ہستی و تنہا راہ بھی سوی پدر آسمانی من اعتراف می کنم کہ تو برائے گناہان من بر صلیب جان دادی تا زندگی ابدی بھی من عطا شود وزبین نروم. اکنون تو رب عنوان پروردگار و نجات دہندہ خود می پذیرم و از تو می خواہم کہ گناہانم رب بخشی. از تو سپاسک زارم زیرا بھی واسطہ ہو تو اکنون فرزند پدر آسمانی شدہ و پدر آسمانی مامرا پذیر فتح است. آمین. با این دعا بھی خانوادہ پدر آسمانی خوش آمد گوی گفتہ شد و تو اکنون فرزند اور شدہ ای.